ملت ایران در این جنگ تحمیلی اخیر کار بزرگی انجام داد. این کار بزرگ از جنس عملیات نبود، از جنس اراده بود. اینی که یک ملت، یک کشور، یک نیروی نظامی در یک کشور در خودش این اعتماد به نفس رو ملاحظه کنه که آماده است با قدرت آمریکا و سگ زنجیریش در منطقه رژیم صهیونی سینه به سینه بشه و رو به رو بشه، از او نمیترسه بلکه او رو میترسانه و اونچه که از دستش هم برمیاد از لحاظ عملیاتی انجام میده. از او نمیترسه بلکه او رو میترسانه. نفس این اراده، نفس این اعتماد به نفس، این یک ارزش بسیار بسیار مهم است. لینصرن الله من ینصره. خدای متعال نصرت رو برای ملت ایران در ذیل نظام اسلامی و زیر چتر قرآن و اسلام تضمین کرده که ملت ایران حتما پیروز خواهد شد. لینصرن الله من ینصره.